ما افراطگرایی رو همچه یک گروه تروریستی، همچه یک گروه افراطی خرابی می آورد، ایجا می ترکاند یا یگان نارامی میکند، این را می شناسیم در معمولا. ولی اگر عمیق‌تر نگاه کنیم خطر اساسی فقط اون نیست. خطر اساسی این است که این گروه ها تفکر افراطی نوین عموما دولتداری ملی را اعتراف نمیکند. انا کجاست از خطر اساسی؟ مثلا شما کدامش گیرید نام به نام همی گروه افراطگرایی رو میگه که ما خلافت میکنیم، دولت جهانی میکنیم، در نقشه او، در تفکر او، در تعلیمات او، در اندیشه او دولت مستقل ملی نیست. برای اعتراف هم نمیکنه، حتی درست هم حساب نمیکنه. مثلا شما خریطه داعش بینه، تمام این آسیای مرکزی رو با افغانستان هند یک جای کردن، مثلا ولایت خراسان، تاجیکستان رو هم چه یک قشلاق دوردست خلافتش در نظر گرفته است. خیلی دولت نیست در نظریه او. بنابراین ما چی میگیم؟ ما میگیم آمدن او یعنی از بین رفتن دولت ملی مستقلی تاجیکستان، چی برای جنگ بیاید، چی برای تبلیغات و صلح و مثلا برای موعظه حسنه هم بیاید که وقتی که همین افکار غلبه کنه که تاجیکستان هم چه دولت در کار نیست، این شکست بزرگ ملت میشه. بنابراین ما میگیم که آمدن تفکری افراطی یک خطر به خود موجودیت دولت ملی تاجیکان است. یعنی مبارزه ما با افراطگرایی بیشتر مبارزه دینی، عقیدتی، فکری نیست. ما همین مبارزه من بود و نبود دولت ما میگیم که او بیاید، دولت ما نیست، برای ما آمدن او را پیشگیری میکنیم. این مسئله، این حقوق تاجیکان برای حیاتشون است. خب دوم همین گروه افراطگرایی و تفکر افراطی نه تنها دولت، خود ارزش‌های ملی ما قبول نداره، نه تاریخ ما درست میدونه، تاریخ ما را انکار میکنه، محکوم میکنه، حکم ها میته، عرف و عادت‌های ما رو، زبان ما رو، فرهنگ ما رو، هر ارزشی که این ملت ما نگاه میدارد همچون ملت و انکار میکند. حالی اومده سوز وقت اخیر نام‌های تاجیکی، ادبیات تاجیک، بزرگان تاجیک از همین فردوسی سر کرده تا مولانا رومی و حافظ و سعدی همه ای را حکم داده از معامله برآورده است. یعنی فرهنگ ما، ارزش‌های ما، هستی ملی ما، هویت ملی ما رو زیر خطر گذاشته است. انا برای همین ما برای این که بیاید یگان بینای می ترکاند از اون نمی ترسیم. ایرا قوه‌های نیروهای قدرتی تاجیکستان خیلی قوی هستند که ایرا پیشگیری کنند، ولی او میآید فرهنگ ملی، ارزش‌های ملی، باورهای ملی، اون چی که ما را همچون ملت میسازد نگاه میداند، اون زیر تهدید و زیر سوال گذاشته است. پس ما میگیم آمدن او یعنی از بین رفتن فرهنگ ملی، یعنی نابود شدن فهمیه. حکم نوروز میته، حکم زبان میته، حکم عرفان میته، حکم مثنوی را حافظ بدعت، سعدی کافر، این تمام این ملت چی داره دیگه؟ بنابراین ما میگیم این آمدنش خطر به خودی فرهنگ ملی، به موجودیت تاجیک همچون ملت. میگن زبان و عربی پایتخت بغداد، تو ساکن یک قشلاق خلافت امام میشی، تو شهروند جمهوری مستقل تاجیکستان نیستی دیگه. این از فاجعهش. بنابراین این خطر یک. خطر دوم که به همین اهل نشست ما خیلی نزدیک است، من نمیگم که شما چنین کردید یا میکنید، روز اولی گپ گفته بودم. خطر دوم این است که همین توازن ملی، توازن حیاتی ملت، توازن یعنی برابری در یک ترازو، تناسب جایگیری، توازن حیاتی ملت در زیر تهدید است. چخیل اگر در همین جامعه ملی ما، در جامعه ما، در کشور ما ارزش‌های ملی، علمی، عقلانی حاکم باشند، این دولت حفظ میشه.
ولی اگر اینا دوم درجه شون و بجاش ارزش‌های خرافاتی افراطی بالا گیرن، این دولت زیر تهدید قرار میگیره. چون که مثلا بینید ما این دولت رو تنها وقت حفظ کرده میتونیم که او روحیه استقلالی داشته باشد، روحیه ملی داشته باشد، یک دولتی جامعه شهروندی قوی داشته باشد و مسئله اجتماعی در شکلی باشه که انسان در اینجا زندگی شایسته احساس کنه. ولی وقتی که بجای این اندیشه خرافاتی بالا گیرد، اندیشه دینی بالا گیرد، همون بالانس وقتی ویران شود چیکار میشد؟ دیگر مردم زیر تأثیر افکار افراطی یا دینی دولت را حمایت نمیکند. نمیگم حکومت را، حکومت این یک نهاد است، دولت را، کشور را، وطن را حمایت نمیکند. مثلا مثالش در تاریخ بود، یادتون است دولت سامانیان گفتم یعنی وقتی دولت سامانیان مورد هجوم قراخانی‌ها قرار گرفت، وقتی که بخارا از دست رفت، آخرین امیر سامانیان منتصر بخارا رو دوباره گرفت، دید که قوه ها کم است، اماما، خطیبا، دوملاها، ایشانا، نمیدونم شیخا را جمع کرد، گفت که حضرت و قربان شما وضعیت وزنین، دشمن از صحرا هجوم دارد، دولت از دست می رود، شما التماس به مسجد ها روید، در شهرتان، در قشلاقتان، در مسجد ها فتوا دید، در نماز جمعه گویید که ای مردم خیزید جهاد کنید، وطن در خطر است. این از شما میگیم که در همی نماز جمعه گویید که به خدمت وطن روند سربازا، این هم خیلی گپ. وقتی که امیر سامانی چنین صحبت میکند، شیخا، دوملاها، فقیها میگن که حضرت این گپ درسته، لیکن اینجا جهاد نمیشد، چون که همون قراخانی هم کلمه شهادت میگوید، همون قراخانی هم لا اله الا الله میگوید، همون قراخانی هم مسلمان. زیدی وای ما برای چی جنگ میکنیم؟ خیلی وای که اومد توی چپه کرد با ما امامای قراخانی میشیم، امامای حکومت غزنوی میشیم. فرقش چی؟ انا بینید در اینجا میگیم در تاریخ که خیانت ملی شد. حالا ما نمیدونیم حکمی و اماما چی بود، چی گفت، این نظر دینی این درسته نه درسته یا بحث دیگه، ولی از نظر ملی دقیقاً این خیانت بود که اونا گفتن که چی؟ اونا گفتن که حمایه وطن دولت ملی واجب نیست و هم مسلمان بیایه وای گیره زمین خدایی. این همیشه ده غلبه فکر دینی بر فکر ملی. اگر همین کار روزی باشد، اینو همسایه هجوم کرد، اول نشان دادیم در خریطه، یا که طالبان اومده است، خیلی دوملوی ما گویم که حضرت مردم فهمونید اکستریمیزم، تروریسم، رادیکالیسم خطر، طالبان، گروه های افراطی، القاعده، انصارالله اون طرف سرحد ایستاده است، وطن در خطر. شما گویی که خیلی فرقش چی و طالبان هم مسلمان کو خیلی بیاید گیرد، ما امامی طالبان میشیم بو، این خیلی نمیشه. بنابراین انمی جواب میگیم بالانس که اندیشه ملی باید ایست در جاش. شما میگیم ما تاجیکیم، صاحب وطنیم، صاحب دولتیم، ایره حفظ میکنیم، مسلمانی من در جاش الحمدلله، با برادرای جهان اسلام هم برادریم، لیکن دولت مسئله معامله نیست. ملا است، خدمتچی دولتی است، فرهنگی است، زیایی است، نظامی است، چی فکری داره، لیکن در مسئله دولت یک فکر است. این معامله نمیشه، این آخرین شانس، این آخرین امکانات. چون که امین یک جمله دیگه یک نازکیش گم، این حاضره که اگر پیامبر زنده خسته می آمدن و خود قرآن عملی می شد و بخواه یک مسلمان میگه خیلی
حقیقت. لیکن حوز این گروه های افراطی زیر نام اسلام هر یکتش سیاست خودش، ملت خودش، دولت خودش کرده استوده است. این همی تاجیکای افغانستان، بعضی پنشیری ها، بعضی بدخشانی ها، بعضی تخاری ها، بعضی ازبکای افغانستان همی فریب نو خوردن. این طالبا گفتن که ما امارت اسلامی بکنیم. این آخوند انا آخوندزاده هیبت الله آخوندزاده این امیر المؤمنین همه مسلمان ها است. بعدی تاجیکا باور کردن، گفتن خیلی ما هم قماندان امیر المؤمنین، ما هم برای اسلام مبارزه میکنیم. شدن کماندیرای طالب آمدن بدخشان و این طرف های به دست همیو گرفتن. یعنی تاجیکا شدن طالبا، آمدن طالبا غلبش تامین کردن، یاردم کردن. انا که طالب وقتی که در تخت نشسته میگه زبان تاجیکی بیکار، ادبیات تاجیک ضرور نیست، همه پشتو. آخه اگر مسلمان باشی خیلی به تاجیکی مسلمانی شکنه، این به پشتو کنه، چی فرق داره؟ پس زیر یعنمون نام اسلامی و ایدئولوژی ملیش آورد کو. چرا صورت مولانا جلال الدین بلخی کنده میپرتا؟ آخه وای از امو بلخ وای یک بزرگی همی افغانستان میگه نه ای تاجیک زبان ایرگو. بنابراین وای زیر نام اسلامی در اصل منفعت خودش آورد. و یا دیگهش عربیش میاره زیر نام اسلامی، یک تاش ترکیش میاره. بنابراین فریب یعنی میره خوردن در کار نیست. اسلامی ما هم هستیم، مسلمان ما هم هستیم، مردم ما بسیار مردم خوش ایمان است و همین 1000 سال است همین راه رفته استادن. بنابراین نیاز به یگان اسلام خارجی صادراتی نیست، بلکه دولت را حفظ کردن لازم. همین تزیس اساسی همین روزه ما بود، دولت را حفظ کردن در کار، بقای دولت را تامین کردن در کار، زیرا بقای این ملت به بقای همین دولت وابسته است. وقتی دولت را حفظ کرده بعد در داخلش چی برنامه، چی آرزو و هوس داره میکنیم. دولت از دست رفت، به دولت آواره سرگردان، دیگه نه مقام داره، نه جایگاه داره، نه آزادی. همون بزرگای تاجیکان افغانستان امروز مثال آوردم که همشون بزرگ، دانشمند، امام، فقیه، مولوی، پروفسور، دکتر همیجا گشتن. این پرک در سحرو می دوان، کجا روان ویا؟ بو ویزه شون تمام شد، ملیسه فرار که میگه تو مهاجر غیر قانونی اشتراف. آقای در کشورش با 100 کس میگشت و یک عزیزی بزرگی کشورش بود. بنابراین انا این بحث دولت داری همین بود. متاسفانه ما کوتاه دو موضوع را گذاشتیم، خوب شد. سلامت باشید و اگر سوالی باشه ما یک جای با میبینیم. خب تشکر. مسئله دولت فهموشه. سلامت باشه. توصیه شما برای اهل دین کوتاه در مسئله دولت گفته او خیلی باید آخه همون را گفتم که همون توصیه همین که بینید شما اگر توصیه خیلی در 2 جمله گوییم، وطن، دولت، ملت این سیاست نیست، حزب نیست. آدم نمیتونه که خیلی من ما طرفداری وطنیم یا مخالف. این خیلی نیست. مثلا طرفدار و مخالفی حکومت بوده میشه، لیکن وطن سیاست نیست، ملت این سیاست نیست، دولت سیاست نیست. دولت، ملت این منفعت هممون است. بنابراین روحانی ها هم در قطار دیگر نیروهای سیاسی دولت را همچه یک ارزش باید هم شناسند، هم اعتراف کنند، هم حفظ کنند، هم به مردم فهمونند که ما در زیر سایه همین دولت ایستادیم. چون مردم ما دولت را از حکومت فرق نمیکنه. اگر شما بگید که دولت را باید حفظ کنه و فکر میکنید که شما تبلیغات حکومت کردید.
حکومت هم یک ساختاری مهمی دولتی است، ولی دولت یعنی خود کشور، خود جمهوری، خود ساختار، خود مردم که حکومت ها اومده میروند، دولت اون چی که میماند. ما این دولت حفظ کنیم، حکومت ها ما خواهیم نخواهیم این خود بیالوگ ایواز میکنه، تغییر شدن میگیره، لیکن دولت اون ارزش است که باید او حفظ شود. انا روحانیان در همین نشان دهند که همو فکر درباره اون که همین روحانیان مبادا دولت فروشن، همین باید از بین روه. چه از بین میره؟ با موقع وطن دوستانه همین علما که نشان میدن که ما این گپ در تاریخ بوده است یک بار. با مثلا امام نجم الدین کبرا وقتی مغول هجوم کرد، خودش راهبری جهاد ضد مغول شده بود، امام خوارزمشاهیان. خیلی نمونه مثبت هم هست که میگه من این نمونه ما بگه، او امامای سامانی که گفتن بیا یک قراخانه بگیره، اون نمونه ما نیست. نمونه ما از شیخ نجم الدین کبرا وقتی مغول هجوم کرد، مردم فتوا داد، خیزاند، خودش راهبر، خودش در جبهه ضد مغول مبارزه کرد. خیلیش هم است. تشکر.